ما نمی‌دانیم از دل تاریک‌ترین شب‌ها و سخت‌ترین روزهای زندگیمان قرار از چه ورژنی از خودمان را از درد تحویل بگیریم. اما هر کسی که در درد می‌نشیند و به درد اعتماد می‌کند از درد یک شگفتی تحویل می‌گیرد. پس در جانمان، در قلبمان برای درد جا باز کنیم و اجازه دهیم آرام بگیرد و کارش را انجام دهد. در درد بیرون برویم، در درد معاشرت کنیم، در درد بخندیم و بگریم، در درد زندگی کنیم و به او هم اجازه زندگی کردن بدهیم. کارش که تمام شد، خودش آرام آرام قلبمان را ترک می کند. با او نجنگید. درد دلسوزترین درمانگر شماست. فقط اجازه دهید زندگی کنید و شما هم زندگیتان را ادامه دهید. روزی که او از خانه